بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و از کانال 2 تلویزیون شارجه در برنامه روح رمضان در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. آیات گذشته در رابطه با انفاق، اهمیت روزه، اهمیت ثواب، اهمیت نماز، اهمیت تلاوت قرآن بود که این ماه هست. در پایان این ماه به سر میبریم که امیدواریم طاعت و عبادت ما و شما و طاعت و عبادت تمام مسلمانان مورد قبول درگاه الله واقع شود، و الا این طاعت و این عبادت و این روزه و این انفاق ارزشی ندارد تا زمانی که درش اخلاص باشد. اگر اخلاص نباشد همه بر باد میرود والعیاذ بالله. درباره انفاق و اخلاص در انفاق عرض کردیم آخرین جمله‌ای که در آیه 170 بود این بود که و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله یعلم. خدا میداند هرچی انفاق کرده اید و هرچی که نذر بوده است، آیا لله بوده یا برای تظاهر بوده. بعد میفرماید که ان تبدوا الصدقات فنعما، اگر که صدقات و انفاق را آشکارا بدهید بسیار صفت خوبیه. قبلا عرض کردیم آشکار مثل زکات واجب. زکات واجب آشکارا بدهید، ریا درش نمیاد، برای اینکه مثل نمازه. این بستگی به خودتون داره. تا تعمدی در ریا، در ادخال ریا در این عمل نباشد، ریایی درش نیست. مثل نماز که نماز 5 آقا اذانه، کجا می روید؟ مسجد. خب صفت مؤمن یک مسجد، ریا درش نیست. اگر شیطان در شما وسوسه کند میخواد که شما را از واجبات باز دارد. شما دقت کنید در دلتون ریا نباشد، ولی خب این واجباته. اما نماز شبتون دیگه نگید به کسی، اونجا درش اخلاص لازمه که نباید تعریف کنم. اینجا من علنا میگم من میروم مسجد، آقا نماز شعار دینه، از آن شنیدم شعار اسلام اینه که به مسجد رفت. حال زکات اموال ما ان تبدوا الصدقات فنعما. آقا زکات اول سال ما یک سال فروشگاه داشتیم و اشرت تجارت کردیم و پول داشتیم و تمام اینها، حالا زکاتشو باید بده. یادآوری به دیگران هم هست در این انفاق علنی. بعد میفرماد و ان تبدوها و تؤتوها الفقراء و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم. اما اگر میخواهید که صدقات و انفاقی بدهید که کسی نفهمه، بهتره برای شما. در حدیث دیگه داریم، اون حدیثی که میفرماید 7 صنفند که در روز قیامت زیر سایه عرش الهی اند. یکی از اینها کسی که تصدق بیمینه فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما انفقت یمینه. حالا بعضی وقتا حدیث پس و پیش داره. به گونه انفاق بدهید که دست چپ نفهمید دست راست چه داده است. یعنی اینقدر اخلاص درش، کنایه از اخلاص. حال در این مسئله اگر که اخلاص باشد در کارهای صدقات و خیرات، بسیار خوبه که ما را از ریا و تظاهر هم نجات میدهد. یادتونه در آیه گذشته در جلسه قبل گفتیم که میفرماید شیطان به شما وعده فقر میدهد و شما را وادار به فحشا میکنه، ولی خداوند به شما وعده مغفرت میدهد با انفاق. حالا اینجا میفرماید که اگر که این تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم، دیگه چی میشه غیر از خیر لكم؟ این خیر لكم در چیه؟ و یکفر عنکم من سیئاتکم. مراد رضای الله و مغفرت گناهان ماست و گناهان شما به وسیله انفاق پاک می شود. ما گناهکار سر تا پا خطا، آیا احتیاجی به اتخاذ اسباب پاک کردن این گناه نداریم؟ بله. یکی از اسباب پاک کردن گناه انفاق. چه انفاقی؟ انفاقی که درش اخلاص باشه، مخفیانه باشه، درش تظاهر و ریا نباشد. پس یکی از اسباب انفاق، یکی از نتایج انفاق چی میشه؟ یکفر عنکم من سیئاتکم،
گناهان شما رو پاک میکنه. ای کسی که میخواهی گناهت پاک شود، ای کسی که میخواهی پاک از دنیا بروی، انفاق کن. آقا انفاق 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 تا میتوانی صدقات و خیرات به دیگران، ولو که اندک باشد، ولو که اندک باشد، ولی انفاق کن. در جلسه پایانی این موضوع انفاق و موضوع رمضان و موضوع روح رمضان بودیم یا هستیم. میخوام بگم که من و شما احتیاج به تقویت داریم، تقویت ایمانی. روح رمضان روح ایمان است، سرچشمه از ایمان ما میگیرد. اگر این تقویت و این انرژی برای ما ادامه داشت تا رمضان دیگر، ما در کارمون موفقیم. و اگر موقت بود به رمضان، بدانید که نتیجه زیادی در بر نداشته است. پس چه کار کنیم که این روح در ما بماند، فقط رمضانی نباشد؟ روح انفاق، روح عبادت، روح تلاوت قرآن، روح نماز. چه کار کنیم که همیشه باشد؟ این صفت را همیشه دارا باشه، این صفت را همیشه با خود داشته باشه، با خود همیشه صفت انفاق داشته باشیم، با خود همیشه صفت نماز، ادای نماز، اقامه نماز داشته باشیم، با خود همیشه صفت صدقات و انفاق داشته باشیم. پس تلاوت قرآن، انفاق و چی؟ و نماز. این سه چیز با ما باشد، یا به طبق ترتیب سوره فاطر: تلاوت قرآن، نماز، انفاق. و کاری شود که تا رمضان بعد این صفت با ما بماند که رمضان آینده ما این صفت را تقویت کنیم. روح رمضان در ادای عبادت است، نه این که ما فقط برای رمضان عبادت داشته باشیم. و این که در رمضان فقط عبادت کنیم و انفاق کنیم هم، یا بسنده کنیم به این انفاق، این کار خطایی است. آیات سوره فاطر و آیات دیگر ما را به انفاق مستمر وادار می کند، به همیشگی ما را به نماز خوندن مستمر وادار می کند و همیشگی ما را به تلاوت قرآن مستمر وادار می کند و همیشگی. آیا میشه امروز من نماز خوندم بگم دیگه تعطیل تا 1 سال بعد دیگه نماز نمیخونم، به من میگن نمازگزار؟ اصطلاح آیه میفرماید که ینفقون، انفاق صفت مستمر داشته باشه. یقیمون الصلاة، برپای میدارن. یتلون کتاب الله، صفت مستمر، صفت همیشگی داشته باشد. پس همیشه اهل تلاوت قرآن و همیشه اهل انفاق و همیشه اهل نماز باشید. ما امیدواریم که عبادت ما برای الله باشد. کاری کنید که ریا در عمل شما داخل نشد. حالا اگر داخل شد چی؟ با این ریا مبارزه کنید. نحوه مبارزه با ریا اینه که تسلیم اون چیزی که شیطان در دل شما وسوسه می کند نشد، خلاف آن انجام بدید. علما میفرمایند ریا یا قبل از عبادت است، یا اثنای عبادت است، یا بعد از عبادت است. قبل از عبادت دقت کنید که نیتتون لله باشد، نه برای غیر الله. در اثنای عبادت دقت کنید که عبادت را خراب نکنید، برای الله باشد. اگر شیطان در دل شما وسوسه کرد، دقت کنید که این وسوسه را به یک نحوه باش مبارزه کنید. بعد از عبادت اگر شیطان در شما وسوسه کرد که چه خوب انجام دادید، همه عبادت شما را دیدن، دقت کنید که باز هم از دلتون بزدایید که خدا از شما بپذیرد، زیرا خداوند همیشه خوبی ها را میخواهد، بدی ها را نمیخواهد. اهل نماز تراویح بودید برای الله، اهل نماز 5 وقت بودید برای الله، اهل افطار صائم بودید برای الله،
اهل کمک و صدقه بودید برای الله. این عبادت ها برای الله باشد که ما زمانی که شروع کردیم برای هر عبادتی برای الله شروع کردیم، در اثنای عبادت هم برای الله بوده، در پایان عبادت هم برای الله باشد. حال که رمضان به پایان میرسد و در اواخر این ماه مبارک هستیم، بگذارید که نیتمون خالصانه برای الله باشد و از الله بخواهیم که از ما بپذیرد، زیرا که خداوند از متقین میپذیرد و متقین صفتشون در اول سوره بقره هست. دعا یکی از اسباب قبول عبادت است. دعا یکی از اسباب نجات است. دعا یکی از عبادت‌های مختلفی است که ما داریم. در حدیث صریح داریم الدعاء هو العباده. عیناً عبادت دعا. و انسان مؤمن از خواستن از الله بی نیاز نیست. همیشه از خدا بخواهید، حتی کوچکترین چیز. کما اینکه انفاق و صدقات را ما کوچک نمیشماریم، دعا و طلب ما از الله هم نباید کوچک بشماریم، ولو که یک شیء اندکی باشد. در روایت صحیح داریم پیامبر اگر بند کفشش هم گم میشد دعا میکرد نزد الله. ممکنه بگویید این خیلی چیز بی ارزشیه، ولی معنای دعا را میرساند، معنای خواستن از الله میرساند، معنای این که ما بنده حقیر و ذلیل الله هستیم، هر چی داریم از خدا داریم، از او داریم و باید از او بخوایم. در دعا فرق بین تاجر و فقیر نیست. در دعا فرق بین حاکم و محکوم نیست. در دعا فرق بین اون پادشاه و اون چوپان نیست. و این است عدل الهی که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. گرامی ترین شما نزد الله پرهیزگارترین شماست، نه مقام و منصب و جمال و زیبایی و پول و ثروت. اون چه هست نشأت گرفته از تقواست. چه بسا افراد ساده این دنیا در اونجا پادشاه باشند و چه بسا پادشاه ثروتمند و پرقدرت این دنیا در اونجا فقیر و بیچیز باشند. و این برمیگرده به ایمان و عمل صالح. ریشه تمام عبادت ها ایمان و یکتاپرستی است که بهش میگن توحید. و سم و خرابی تمام اون چیزی که ما انجام میدهیم، ریا، شرک، تظاهر، خرافات، بدعت و بت پرستی است و قبر پرستی، امامزاده پرستی. تمام اینها باعث میشه که عبادت ما برباد بدهد. عمل اگر برای الله نباشد باطل میشه. ما از خود بپرسیم، به خداییم که ما برای چه کسی عبادت کرده ایم، برای الله یا برای غیر الله؟ تلاش ما برای چه کسی بوده است؟ برای تعریف و تمجید دیگران بوده یا برای نیل رضای الله بوده؟ غایت مراد ما رضای الله است. لذا به ما دستور داده شده که خدا را بپرستید فقط. به پیامبران دستور داده شده که خدا را بپرستید. به محمد صلی الله علیه و سلم دستور داده شده که فاعبد الله مخلصا له الدین، الا لله الدین الخالص. خالصانه برای خدا عبادت کن، زیرا دین فقط برای الله است و کسی که شیئی غیر الله را در عبادت خود شریک می کند عبادتش باطل است. و اونهایی که غیر الله می پرستند میگویند که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، فقط برای اینکه واسطه باشد بین ما و خدا، و الا ما میدونیم اینا خدا نیستند. حالا هر کس که واسطه بین خود و خدا قرار داده، چه این واسطه قبر باشد، چه این واسطه یک بت باشد، چه این واسطه هر چی باشد، عبادتش باطل است. باطلا در باطل.
مثل قطره سمی است در آب زلال. خرافات زدایی وظیفه هر مسلمان است که از دل ما، از عمل ما، از رفتار ما خرافات بزداییم. خرافات یعنی شرک، خرافات یعنی بدعت، خرافات یعنی معصیت، خرافات یعنی غیر الله پرستی. این همه عبادت از اول رمضان تا پایان رمضان اگر لله نباشد، درش تظاهر باشد، باطل است. تا چه رسد که مستقیم برای غیر الله باشد. والیعاذ بالله. ما داریم در رابطه با تظاهر میگیم و ریا صحبت میکنیم که آقا ریا و تظاهر عمل را باطل میکنند. تا چه رسد که شما از قبر بخواهید و از امامزاده بخواهید و از غیر الله بخواهید اون چه که از الله خواسته می شود. لذا فرق بین موحد، فرق بین ایمان کامل و ایمان خدشه‌دار و آلوده به شرک اینه دیگه. خدا میخواهد که به وسیله انبیا راه رسیدن به الله به ما نشان دهد. انبیا را فرستاده که راه را به ما نشان دهند، نه انبیا فرستاده که پرستیده شوند. خود انبیا حق ندارند ادعای الوهیت کنند. تا چه رسد که یعنی ما این که عبادتمون اگر برای الله باشد، نه این که انبیا را واسطه قرار بدهیم. هیچ پیامبری از پیامبران الهی از مقام خود سوء استفاده نکردند. انما انا بشر مثلکم، من بشری مثل شما هستم. روز قیامت خداوند به حضرت عیسی میگوید انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله، تو به مردم گفتی بیایید من و مادرم را بپرستید، غیر از الله ما دوتا را بپرستید. به خدا من نگفتم، سبحانك من نگفتم. اگر گفتم هم شما میدونید. ان كنت قلته فقد علمته تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی. پس بنابراین الله مد نظر باشد، نه پیامبر، نه صحابه پیامبر، نه آل بیت پیامبر. هیچ کدوم سزاوار پرستش ندارند. الله محق و مستحق عبادت اوست، نه خدایان باطلی که مستحق عبادت نیستند. در پایان این را میگویم که مواظب عبادت خود باشید که فقط برای الله باشد، در دلتون الله باشد، هدفتون الله باشد. غیر الله را از دل خود بزدایید، از عبادت خود کنار بگذارید که زحماتتون برباد نرود. هشداری است که خداوند به وسیله انبیا به ملت ها داده. ولقد بعثنا فی کل امة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. همه پیامبران رسالتش این بود که فقط خدا و غیر خدا دیگه طاغوتند، کنار بگذارید. مواظب عبادت خود باشید. خدا را میخواهم که طاعت و عبادت ما و شما را در این ماه مبارک قبول کند. به وسیله انفاق و این طاعت خدا از ما بپذیرد و گناهان ما را ببخشد. گناهان والدین ما و والدین شما ببخشد. خدا به ما توفیق دهد تا رمضان دیگر زنده باشیم و برای عبادت رمضان ها خود را آماده کنیم. از اینکه بیننده این برنامه ها بودید در طول این یک ماه گذشته از شما تشکر می کنم. برنامه ما از کانال 2 تلویزیون شارجه خدمت شما تقدیم شد. تا برنامه های آینده و رمضان های آینده شما را به خدا می سپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در برنامه روح رمضان از کانال 2 تلویزیون شارجه خدمت شما هستیم. در جلسات گذشته پیرامون انفاق و پیرامون صدقات و خیرات و اینها صحبت کردیم و گفتیم که در این ماه به خصوص مردم حریصند که انفاق کنند، زکات بدهند، حق هم دارن، برای اینکه این ماه اجر درش مضاعف هست. یعنی مثل ماه گذشته نیست، مثل ماه آینده هم نیست، یعنی ماه‌های آینده مثل این ماه نیست، ماه‌های گذشته مثل این ماه نیست. بنابراین اگر که مسلمانان تلاش می‌کنند که در ماه رمضان انفاق کنند، کار خیلی بیشتری انجام بدهند، طاعت بیشتری داشته باشند، چیز عجیبی نیست و بلکه از صفات مؤمن هست. از صفات مؤمن هست که در ماه رمضان بیشتر انفاق کند. معنای این حرف این نیست که در ماه غیر از رمضان و در ماه بعد از رمضان اسمی از انفاق نباشد، یعنی ما باشیم مسلمان رمضانی. نه، انفاق برای انسان مؤمن هر روز هست. هر روز، روزانه کار خود را با انفاق شروع کند، بهترین صفت هست. روزانه اهل نماز هست. مگر ما فقط در رمضان نماز میخونیم؟ مگر ما در رمضان فقط طاعت داریم، بعد از رمضان دیگه همش معصیت هست، طاعتی نیست؟ کما این که نماز ما به طور 24 ساعت داره تکرار میشه. صبح، ظهر، عصر، مغرب، عشاست. این 5 وقت نماز به اضافه این نمازهای سنت هست. سنت قبل از صبح بسیار مهم، قبل از ظهر، بعد از ظهر، بعد از مغرب، بعد از عشا، سنت وتر، هرچی سنت هایی که در نماز شب اسمش میگذاریم تهجد یا نماز شب یا سنت اشراق یا سنت ضحی، تمام اینها تلاش برای کسب اجر است. یعنی انسان مؤمن به واجبات بسنده نمی کند، بلکه در صدد و تلاش اجر و کسب اجر بیشتری است. حالا کسب اجر بیشتر از واجبات، یعنی سنن، یعنی مستحبات. سنن در چیست؟ کما اینکه در نمازهای سنت است، در صدقات سنت است، در انفاق هست. آقا ما هر روز ولو که اندک باشد 1000 تومان، تومانی که بی ارزش است امروز، 10,000 تومان بده به همون کسی که جلوی خونه شما داره جارو میکنه، کارمند شهرداری است، یا بده به کسی که میشناسی واقعا فقیره، ولو که اندک باشه. لا تحقرن من المعروف شیئا، در حدیث داریم. کار خوب را کم مشمارید، هر چه کم اندک باشد نزد الله زیاده است. ما ممکنه بگیم آقا این 1000 2000 که به درد کسی نمیخوره، یه بستنی میدن به بچه، اشکال نداره. همین که الجود فی الموج، همین که هست، همین که الان در دست شماست، به تأخیر مینداز، به تعویق مینداز. شما که تعمد نکردید در انفاق اندک، این الان در کیسه شماست، میتونید انفاق کنید. جالب اینجاست که همین رو هم ما دوست داریم. یعنی همین اندک، همین 10,000 تومان، همین 1000 تومان، همین $1، همین عرض شود که 1 یورو ما دوستش داریم ولی انفاق میکنیم. میخوام بگم که
تحقیر یا حقارتی در اندازه انفاق ما نباشد. بگذار همین کم باشد ولی مستمر باشد. دلیلش چیه؟ اون حدیثی که میفرماید که رب درهم سبق 1000 درهم، چه بسا یه درهم بیشتر از 1000 درهم در انفاق اجر داشته باشد و ارزش داشته باشد. برای که همین الان من دارم، این 1 تومن، این 1000 تومن، این 1 دلار، این 1 درهم من الان دارم. و وقتی که اخلاص در انفاق باشد، ارزش آن بیش از انفاق 1000 درهم یا مثلا هزارها تومن هست. بنابراین اینجا میفرماید که در آیه 168 میفرماید یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، خوبی هایی که به دست آورده اید انفاق کنید. در جلسات گذشته به این مسئله اشاره شد که ما نباید همیشه در فکر بدیها باشیم، در فکر بدیهای اون چی که داریم باشیم، در فکر بدترینش باشیم. یعنی دست میکنیم توی کیسه، بعد یه مقدار اون که به دردمون نمیخوره اینو انفاق کنیم. این کارو نکنید. همچنین است غیر از نقدینگی، لباس، پوشاک، غذا، شما اون چی که به درد میخوره انفاق کنید. بارها عرض کردم به این مسئله. امکان نداره که ما یک لباسی میخواییم لباس فرسوده است ولی این پاره پاره هست، دیگه به درد پوشیدن نمیخوره، ما این را بدیم به یه فقیر. دنباله آیه میفرماید که و حتی کالا و حتی مثلا غذایی که تاریخش گذشته، غذایی که پوسیده هست، غذایی که به درد نمیخوره، میوه پوسیده، میوه خراب، اونو بدیم به فقیر. نمیشه این آقا. میفرماید که دنباله آیه ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون، نه این که بیاید اون خرابه شو و کالای به درد نخور رو میخواید اینو بگید برای فقیر. آخه اونم انسانه، تازه برای حیوان هم خوب نیست. حالا اینکه تاریخش گذشته، نه اینو بیرون نمیندازیم میدیم این آدمهای فقیر هستن. خب اونم بشره، یعنی معده دارد، جسم دارد، سمی میشود، معیوب میشود. آیه خیلی مثال جالبی داره میزنه، میفرماید ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون، بعد میفرماید ولستم بآخذیه الا ان تغمضوا فیه، میگه خودتون اگه بهتون بدند هم نمیتونید، دستتون نمیره که بگیرید مگر اینکه چشماتون رو ببندید نفهمید چیه. چرا ما خوبی را دوست نداریم از خود جدا کنیم؟ خدا میفرماید که ای مؤمن، اون چه برای خود میپسندی برای دیگران بپسند. همین معنا در اول جزو 4 ما داریم که میفرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یعنی به میل و رضای خدا نمیرسد اون چی که میخواید انفاق کنید مگر اون چی که دوست داشته باشید. چطور میشه که شما این را دوست ندارید و میخواید خودتون به دیگران بدهید؟ یعنی همین در سوره آل عمران میشه در آیه 92 آل عمران لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون و ما تنفقوا من شیء فإن الله به علیم. به نیل و رضای خدا نمیرسد، یعنی به درجه قبول نمیرسد، تا اینکه در انفاق شما اون چه باشد که خود دوست دارید استفاده کنید، چه پوشاک باشد، چه خوراکی و غذا باشد.
خود میپسندی برای دیگران بپسند، خود نمیپسندی برای دیگران نپسند. عرض کردیم ممکنه در اینجا یک سوال مطرح بشه، خیلی خب این لباسی که من دارم الان برای من تنگه، دیگه به درد من نمیخوره. نه، منظور این نیست. منظور اون چیزی که به درد نمیخوره. مثال بنده دادم، یه لباس فرسوده، یک لباس پاره پاره شده، شما حالا میخواید اینو بدید به یک همت میخواد. خیلی مسئله هست. این همت درونیه، داخل قلب من و شماست که آقا با این، آقا دست من میره برای این بهترین که به دیگران بدهم، یا این هنوز من خودم دوست دارم؟ نه این بذار برای خودم باشه، این که به درد نمیخوره برای فقیر باشه. این اجر، پاداش و توقع ما از الله سبحانه و تعالی این نیست که بدترین را به دیگران بده. درسته عرض کردم اگر این لباس برای شما الان مناسب نیست، تنگ شده برای کسی که الان تنگ نیست. و وقتی که ما میخوایم لباس فرسوده ای را به کسی بدهیم، لااقل تمیزش میکنیم، اتو میزنیم، مرتبش میکنیم، خدمت فقیر تقدیم میکنیم. منظور از این آیات اینه که همت بلند باشد در انفاق، بهترین را انفاق کن. همت بلند دار که مردان روزگار با همت بلند به جایی رسیدند. در هر چیز، در هر چیز، در کاری که میخوای انجام بدی، گامی که میخوای برداری. حالا اینجا کار خیره، اینجا انفاقه، اینجا از خود گذشتن هست. برمیگردیم به همین آیه سوره بقره، دنبال آیه که اونجا که فرمود مگر این که خودتون چشماتون رو ببندید و اون بپذیرید و الا کالا و غذای به درد مخور برای خودتون هم نمیپسندید. بعد میفرماید که واعلموا ان الله غنی حمید. آقا مگر شما نمیگید که ما اینو بدیم در راه خدا برای رضایت الله؟ خب خدا که بی نیازه، برای خدا میدید، یعنی اجرش به خدا، اجرش برای شما میرسد. دنباله آیه میفرماید که واعلموا ان الله غنی حمید، بی نیاز است، نه با انفاق شما، نه با انفاق من، نه با انفاق میلیاردها بشر، نه با عبادت من، نه با عبادت شما و نه با عبادت میلیاردها بشر. چیزی به ملک الهی اضاف نمی شود. و اگر همه ما هم دستمون تنگ باشد اینطوری و انفاق نکنیم و عبادت نکنیم، چیزی از ملک الله سبحانه و تعالی کم نمی شود. پس بدانید که خدا بی نیاز است. و اعلموا ان الله غنی حمید. از اون طرف اگر که شما انفاق کنید، خداوند ستایش را قبول می کند. خداوند حمد و ثنای شما را می پذیرد. خداوند می خواهد ما را بیازماید که برای ما اتمام حجت شود، که وقت انفاق ما بخیلیم یا کریم. ما چیزی نداشتیم، اون چی که داریم از خداست. حال آیا حاضر هستیم در راه خدا انفاق کنیم؟ مگر نگفتیم آیات گذشته که اشاره می کند به دار و ندار ما از طرف الله است. می فرماید مما رزقناهم. حالا اینجا هم جالبه که به این آیه اشاره کرده. می فرماید طیبات ما کسبتم، اون چیزی که خودتون به دست آوردید بهترینشون، بهترین اونها رو شما به دست آوردید. و مما رزقناهم، خدا به ما روزی رسانده، خدا به ما این ثروت رو داده، خداوند سبحانه و تعالی به ما این توفیق را داده که در این راه امرار معاش کنیم.
حال برای رضای الله بیاییم اینجا بخیل باشیم، برای اعطا و کمک به دیگران بخیل باشیم. ممکن در ذهن شما این بگنجد که آقا خدا به من داده، خب چرا به این نمیده؟ به این هم بده دیگه، کما این که به من داده به این هم بده، چرا من نه. اگر ما تصورمون اینطوری باشد، عبادت فلج می شود، حرکت اقتصادی از کار می افتد، محبت و دوستی و عفو و گذشت تعطیل می شود. خدا برنامه دارد برای ما، برنامه به ما یاد داده است، به ما داده است که طبق این برنامه برید جلو. سعادت شما در این پیاده کردن این برنامه هاست. وظیفه شماست یک، عبادت، کمک به بینوایان، یعنی اینکه نه در فکر منم خودم بخورم باشم، بلکه در فکر دیگران و دیگران چی میخورند هم باشم. من بپوشم و بخورم و راحت باشم، اما در فکر دیگران نباشم. نه، این صفت انسان مؤمن نیست. انسان مؤمن اینه که در فکر همسایه هست. شما بدونید احادیثی که تأکید کرده در فکر همسایه، در مقام همسایه، تأکید رسول الله صلی الله علیه و سلم بر احترام و رسیدگی به همسایه، می‌فرماید ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انه یورثه. میگه اینقدر جبریل درباره همسایه به من توصیه کردند که من اندیشیدم که همسایه میراث همسایه میبره. یعنی اینقدر درباره همسایه تأکید شده. حالا این همسایه هست تا چه رسد که ما در فکر بینوایانی باشیم که میدانیم ندارند. آقا میدانیم ندارند. ما اون چه داریم از الله هست، بگذارید در راه الله هم انفاق کنید. در پایان این بخش از برنامه آیه می‌فرماید که شیطان شما را می‌ترساند از چی؟ از تنگ دستی و فقر. خودم ندارم، فردا خودم بدبخت میشم، ولی خدا به شما وعده مغفرت میدهد. در جلسه بعد به این موضوع اشاره خواهیم کرد که چه ربطی بین انفاق و مغفرت دارد. آیا با انفاق گناهان ما بخشیده می شود؟ مثل توبه هست یا گناهان فقط با توبه بخشیده می شود؟ منتظر ما باشید در جلسه آینده. از این که بیننده این برنامه بودید کمال تشکر دارم. تا جلسه بعد شما را به خدا می سپارم. آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.
بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از کانال 2 تلویزیون شارجه در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. ماه رمضان، ماه انفاق، ماه خیرات، صدقات، به جلو انداختن اعمال صالح. این که من به شما میگم اول به خود میگم آقا تلاش کنید، حرکت کنید برای رسیدن به رضای الله سبحانه و تعالی. حالا چه چیز ما را به رضای الله میرساند؟ صحبت در این نماز است و انفاق است و صدقات است و راستی و درستی و تسبیح و تحمید الله، تلاوت قرآن. بهترین ذکر است. بهترین ذکر اینه که از آن لحظه غافل نشویم، به خصوص در این ماه. هر روز ما تلاوت قرآن داشته باشیم. اگر یادتونه در اوائل این ماه مبارک هم خدمت شما عرض کردم که قرآن و تلاوت قرآن مثل نماز و ادای نماز باشد برای ما. انفاق و صدقات مثل نماز باشد برای ما، یعنی این که موقت نباشد به رمضان. آیه 29 سوره فاطر آوردیم اگر یادتون هست. آیه 29 سوره فاطر میفرماید که ان الذين يتلون كتاب الله و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه یرجون تجارة لن تبور. اونهایی که صفتشون اینه، قرآن میخونن، قرآن تمام کردن، نماز برپای میدارن، نماز را خوندن، انفاق میکنن، صدقه میدهند. اینها به تجارتی دست زده اند که هرگز شکست و ضرری در آن نیست. برای اینکه میخواهند لیوفیهم اجورهم، در روز قیامت خداوند به اونها پاداششون بدهد. و انه غفور شکور، خداوند بسیار آمرزنده و بسیار شکرپذیر است سبحانه و تعالی. و شکر ما و عبادت و ستایش ما برای الله در این کارها منحصر است، یعنی در نماز و تلاوت قرآن و صدقات. 3 مثال خدا آورده، ولی معناش این نیست که در کارهای دیگه عبادت نیست. انسان مؤمن هر کار مثبتی انجام بدهد درش عبادت است. برمیگردیم به آیات سوره بقره که در جلسه گذشته وعده دادیم که خداوند به وسیله انفاق گناهان ما را می‌آمرزد. یکی از وسایل پاک شدن گناهان انفاق است. می‌فرماید که خداوند به شما وعده مغفرت داده، ولی شیطان به شما وعده فقر داده. فرق بین 2 وعده چیست؟ الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء. از اون طرف والله یعدکم مغفرة منه و فضلا. خداوند وعده مغفرت و فضل و برتری به شما داده. حالا فضل و برتری در مال است و در علم است و در منصب و مقام هست و در قدرت و قوت هست و در جمال هست و در سلامتی و صحت هست و در توفیق هست. با چی؟ با انفاق. اولا مغفرت، که تمام تلاش ما برای اینه که خدا از ما راضی باشه و گناهان ما را ببخشه. چه کسی گناه نمیکنه؟ چه کسی گناه نمیکنه؟ از ما بشر همه گناهکاریم، اما
گناه بالا و بزرگ داریم و گناه کوچک و کم داریم. پس بشر گناهکار هست در مجموع. همه ماها گناهکاریم. حالا این گناهان باعث پاک شود یا نه؟ باعث از بین برود یا نه؟ با چی از بین میرود؟ یکی از اسباب از بین برنده گناه انفاق است. ولی شیطان نمیگذارد. شیطان نمیگذارد. با چه روشی مزاحم مغفرت و بخشیدن گناه ما می شود؟ با ترساندن ما. میخواهید انفاق کنید، دست تو کیسه کردید که انفاق کنید، میاد میگه که شما فقیر میشید، بدبخت میشید، ندارید، فردا زن دارید، بچه دارید، عیال دارید، گرفتار میشید. چرا میخواهید که؟ برای خودت بذار آقا. الشیطان یعدکم الفقر. نه تنها یعدکم الفقر بلکه یأمرکم بالفحشاء. شما را وادار میکند به کارهای زشت، کار فحشا و معصیت و گناه. ببینید دو صفت ذم و منفی در شیطان هست که میخواهد بدون دو صفت ما را وادار کند. یک، ترساندن ما از فقر و تنگ دستی. از طرف دیگر ما را وادار کردن به فحشا و گناه، در حالی که رب العالمین سبحانه و تعالی یعدکم مغفرة منه و فضلا. حالا بین این دو چقدر فرقه؟ اون که خالق ما سبحانه و تعالی ما را به وسیله انفاق تشویق می کند که انفاق کنید گناهانتون بخشیده شود، انفاق کنید تا درجه برتری بگیرید، انفاق کنید تا سلامتی و صحت و تندرستی و مقام والایی نزد الله کسب کنید. حالا انسان عاقل میاد هر دو صفت را یا هر دو دستور را از این طرف بررسی میکند. میخواید از که تبعیت کنید؟ از الله یا از شیطان؟ اگر که تسلیم اون وساوس شیطانی شدید، از شیطان تبعیت کردید. آقا نه الان من انفاق نمی کنم، الان من صدقه نمی کنم، ماه بعد، یه ماه بعد، سال آینده. خیلی خوب، تسلیم اون وساوس شیطانی شدید دیگه. اونهایی که دستشون تو کیسه نمیره برای انفاق عملاً تسلیم شیطانند، عملاً قبول کردن اون وساوسی که شیطان داره بهشون میگه. و خداوند هم در جای دیگه ما را از وساوس شیطان هشدار داده که شیطان ان الشیطان لکم عدو، دشمن شماست، شما هم به دید دشمنی با او نگاه کنید. فاتخذوه عدوا. چرا تسلیم دشمن میشوید؟ دشمنی شیطان این نیست که سلاحی داشته باشد، چماقی داشته باشد بر سر ما، با تومی بزند به ما. نه، دشمنی شیطان از این طریقه که آقا وسوسه قدرت وسوسه دارد، خدا از اون طرف قدرت اراده به ما داده و تصمیم گیری که آقا ما تسلیم وسوسه شیطان بشویم یا نشویم. پس ممکنه بگویید که این قدرت، ما چاره این قدرت نمیدونیم. خیر، خدا به ما این قدرت برتر داده که بهش میگن ایمان، که آقا تسلیم وساوس شیطانی بشوید یا نشوید. ما باید بدانیم در گفتار، در کردار، رقیب و دوربینی روی ما نصب است. عن الیمین و عن الشمال قعید. دو فرشته راست و چپش
نشستند، همه می نویسند، یادداشت میکنند، چه خوب چه بد، چه ثواب چه گناه. حالا ماییم که نتیجه باید بگیریم از این. ماییم که از ثواب نتیجه خوب میگیریم و از گناه نتیجه منفی و بد میگیریم. این ثواب است، این خیرات است. پس بنابراین شما بیایید اوامر الهی را انجام بدهید که ناصح و بنده خود را دوست دارد. ان الله یحب المتقین یحب المحسنین. همه صفات خوبی که در هر انسانی باشد الله ذوالجلال اون صفات را دوست دارد. میفرماید که حالا شما کدام را انتخاب میکنید؟ والله یعدکم مغفرة منه و فضلا والله واسع علیم. خداوند علم و دانشش همه چیز را در بر گرفته و میداند که شما چه عملی انجام میدهید. یک آیه‌ای داریم در پایان این مسئله. ممکنه بگویید که چه ربطی دارد به این موضوع انفاق؟ یعنی آیه 269 پایان صفحه 45 سوره بقره از سوره بقره. آیه از بالا تا پایین در رابطه با انفاق میکنه، بعد در رابطه با حکمت میاد صحبت میکنه. میگه یؤت الحکمت من یشاء و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. هر کس که میل و اراده داشته باشد به او حکمت میدهد، یعنی الله اراده داشته باشد، و کسی که به او حکمت داده شد خیر زیادی به او داده شده. حالا حکمت یعنی چی؟ در ترجمه حکمت گفتند که وضع الشیء فی مکانه، هر چی را در جای خود قرار دادن حکمته. یعنی این انفاق در جای خود است. یعنی انسان عاقل و حکیم میداند کجا چه عملی انجام بدهد، کجا چه بگوید. پس جای خود یک عملی انجام دادن از حکمت است و کسی که به او حکمت داده شده خیر زیادی به او داده شده، و کسی که بی حکمت است، بی تدبیر است، همیشه در شکست و همیشه در ضرر است. حکمت اینه که من بدانم کجا چه بگویم، بدانم کجا چه عملی انجام بدم. خلاف آن بی حکمتی است و بی حکمتی یعنی کم خردی، کم عقلی. سعدی است که می‌فرماید دو چیز طیران عقل است: دم فرو بستن به وقت گفتن و گفتن به وقت خاموشی. وقتی لازمه من چیزی بگم نمیگم، وقتی که نباید بگم میگم. این خلاف حکمته. پس باید دانست کجا چه گفت و دانست کجا چه عملی انجام. حالا چرا این آیه آورده در بین آیه انفاق که اولش در رابطه با انفاق، آیه دومش هم با ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله یعلم، در رابطه با انفاق این حکمت آورده که آقای منفق، آقای کسی که انفاق میکنی، حکمت داشته باش کجا انفاق کنی، به چه کسی کمک کنی، تسلیم شیطان نشوی در رابطه با تنگ دستی و بخل. دست درباره انفاق باز باشد. این حکمت است. پس یوت الحکمت من یشاء، کسی که اهل انفاق هست گو این که اهل حکمت است. بعد آخر آیه میفرماید و ما یذکر الا اولو الالباب. چه کسی از این آیات، از این نصایح پند میگیرد؟ انسان با خرد، انسان عاقل. اما انسان کم خرد و نادان
هرگز پند نمیگیرد. نادان که هر طور بخوانی همون نادان است. چه نادان را از راست به چپ، چه نادان را از چپ به راست بخوانی میشه نادان. انسان نادان پند نمیگیرد. یعنی با این نصایح، با این ارشادات، با این راهنمایی ها، با این پند و نصیحت ها تأثیری درش نمیگذاره. باز برمیگرده به آیه انفاق، اول صفحه 46 و آیه 270 میفرماید و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فان الله یعلمه. هر انفاقی انجام دادید، هر انفاقی که کردید، هر نذری که انجام دادید برای الله، الله میداند. این از این آیه برداشت می شود که نذر باید برای الله باشد، نه برای غیر الله. اگر برای غیر الله باشد دو نتیجه منفی درش هست. اولا یک نوع شرک است، ثانیاً معصیت و گناه است و خدا نمیپذیرد و بی نتیجه میماند. کسی که نذر می کند باید نذر الله کند. کسی که انفاق می کند باید انفاق برای الله باشد. کما این که انفاق برای الله، نذر هم برای الله است. ریا و سمعت و خودنمایی درش نباشد. و هر کدوم از اینها شما انجام دادید خدا سبحانه و تعالی می داند. پس هر انفاقی که کردید، و ما انفقتم من نفقه، 1 درهم، 1 دلار، 1 تومان انفاق کرده اید خدا میداند. میخوام این را بگم که اگر که انفاق کردی تلاش نکن مردم بدانند، تلاش نکن به رخ فقیر بکشی، تلاش نکن بین مردم پخش کنی که آقا من انفاق کردم. برای این که انفاق تو برای الله بوده و چون که برای الله بوده الله فهمیده. اگر هم برای الله نبوده باز هم فهمیده. پس اینجا میفرماید و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فان الله یعلم. یعلمه که آیا درش اخلاص بوده، یعلمه که درش ریا بوده، یعلمه که درش منت بوده، یعلمه که درش اذیت و آزار بوده. هر چی در این انفاق بوده در دل شما، فإن الله یعلم. کیفیت انفاق خدا فهمیده و نوع انفاق خدا فهمیده، کمیت و اندازه انفاق خدا فهمیده سبحانه و تعالی. پس نتوان چیزی از خدا پنهان کرد. پس برای کسی که انجام دادی تسلیم آن باش، تلاش در ریا و تظاهر و این نکن. شما اگر درهمی برای الله انفاق کرده اید الله فهمیدید که نمیخواد این طرف اون طرف بگویید که من دادم. خدا میخواد اخلاص به ما یاد دهد. تا دیدار دیگر شما را به خدا میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.